السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. پیام دارم برای تمام دخترهای تاجیکستان، کسانی که در این روزهای ناگوار همراه مردم هستند و برای سلامتی مردم جان خود را به خطر مانده اند. احسن به شما. واقعا این کارهایی که شما برای نجات مردم میکنید نهایت مردانگی و سزاوار قدردانی است و انشاءالله که در نزد الله مهربان هم اجر و پاداش بزرگی خواهد داشت. شنیدم که بعضی طبیبان متاسفانه از ترس این ویروس با هر بهانه خود را کنار کشیدند. البته که این در شأن یک طبیب نمیزیبد که همان زمانی که مردم با تو سخت نیاز دارند بهانه جویی کرده خود را کنار بکشی. طبیبانی که جان خود را به خطر گذاشته بیماران را معالجه می کنند و برای سلامتی آنها کوشش می کنند، مصداق این سخن پروردگار هستند که الله مهربان در آیه 32 سوره مائده می فرماید: و من احیاها فکأنما احیا الناس جمیعا، یعنی هر کس انسانی را از مرگ نجات دهد چنان است که گویا همه مردم را زنده کرده است. صدق الله العظیم. برادران و خواهران طبیب، این را بدانید که مرگ و حیات فقط در دست الله است و شما تنها سبب می شوید. پس در این لحظه هایی که مردم به شما سخت نیاز دارند کمک خود را دریغ ندارید. بهانه جویی کرده خود را کنار نکشید. به خاطر الله به امید ثواب وظیفه خود را انجام دهید. انشاءالله که اجر و پاداش شما در نزد الله مهربان اندک نخواهد بود. از سرایت شدن این ویروس نترسید، چون که هر کار و حادثه به اذن و اراده الله متعال صورت نمیگیرد. اگر در تقدیر ما مرگ باشد راه گریزی نیست. بالاخره همه ما نوبت به نوبت میمیریم. طبق حدیث های گوهربار نبوی هر کسی که از بیماری وبا بمیرد شهید است. اگر در تقدیر شما از این ویروس مردن باشد شهید می شوید انشاءالله. برادران و خواهران عزیز، در این ماه مبارک رمضان که ماه بخشش گناهان و اجابت دعا است، بیایید همگی به سوی الله مهربان بازگشته از همه گناهان توبه کنیم و دعا کنیم تا این ویروس مرگاور را از سر مسلمانان روی دنیا دور بگرداند و ما را بیش از این مورد امتحان قرار ندهد. صف دکتران و طبیبان را، دختران با انصاف خدا ترس را زیاد بگرداند و هیچ یکی از آنها را بیمار نکند. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.